امروز یه خبر خیلی جالب اومد که چت جی پی تی محصول سرچش رو با استفاده از هوش مصنوعی دوشنبه 24 اردیبهشت 1403 لانچ کرده. البته ما سعی کردیم پیدا کنیم ببینیم چجوریه، مثلا لینکی پیدا نکردیم، ولی همین موضوع و این خبری که تایید شد خیلی جذاب بود از دیدگاه‌های مختلف. اولا که آیا گوگلی رقیب سرسخت پیدا کرده که ممکنه سهم بازاری حالا به کندی یا به سرعت از دست بده؟ ما به عنوان متخصص سرچ یا آژانس تبلیغاتی سرچ یا پارتنر گوگل با چه سرعتی باید اون جدیده رو یاد بگیریم؟ اونم احتمالاً یه پنل درآمدزایی میذاره یا نه احتمالاً چند سال مجانی میره بعد میذاره. برای ما چه اتفاقی میفته؟ برای یوزر چه اتفاقی میفته؟ آیا یه سری سرچ ها میره اونور، یه سری سرچ ها میره گوگل؟ و اصلا حالا این به نظر خود من گوگل آماده بوده و این چیزی نیستش که سورپرایز شده باشه. کمان که سری قبلی هم تو چت قبلی هم صحبت کردیم که صفحه اول گوگل هم داره به هوش مصنوعی تغییرات زیادی میکنه همین الانش. ولی خب از نگاه یه متخصص SEO که عرفان هست، اون یه نظرات دیگه‌ای داشت که به نظرمون جذاب بود که اینو صحبت کنیم و راجبش بحث کنیم چون خیلی اتفاق بزرگه. اول از همه این که یه چیز خیلی جالبی بود داشتم میخوندم، یه تحقیقی بود، نتایجش این بود که مردم وقتی که دارن از این ربات‌های هوش مصنوعی استفاده میکنن باشون چت میکنن خیلی کمتر خودشون رو سانسور میکنن و خیلی راحت‌تر میتونن سوالاتشون رو بپرسن نسبت به وقتی که دارن موتورهای جستجو استفاده میکنن. یعنی این قابل پیش بینی هست که مردم واقعا علاقه داشته باشن جواب سوالاشون رو بیشتر از این چت بات‌ها بگیرن تا اینکه بخوان از در واقع سرچ گوگل پیدا بکنن، چون هم خودشون میل دارن بیشتر سوالاشون رو بدون سانسور بپرسن، هم نتیجه بهتری گرفتن، شاید بهتر توضیح داده. ولی این واسه همه فکر کنم دیگه مثلا مشخص شده بود حداقل 6-7 ماه پیش دیگه در دیرترین حالتش که میتونه رقابت بکنه با سرچ گوگل از این نظر که جواب مخاطب رو میده. ولی توی از نظر بیزنسی من حس نمی کنم که گوگل اصلا در خطر باشه، به خاطر اینکه قدرت گوگل فقط به اینکه مفهوم رو بفهمه و جواب سوال مخاطب رو بده نیست. خیلی زمینهای زیادی داره که گوگل قدرتمندش میکنه. یکی اینکه آقا مثلا گوگل مپ هم همونجاست، یوتیوب هم همونجاست، عکسام حالا همونجان، و مهمتر از همه این که یه مدت خیلی طولانیه و که داره ایندکسش رو بزرگتر میکنه. گوگل هی داره تعداد سایتایی که میشناسه، تعداد سایتایی که پیدا میکنه رو بزرگتر میکنه و اکثر رقیباش که شکست خوردن به خاطر این نبوده که شاید مفهوم خوب نمیفهمیدن، بلکه بیشتر به خاطر این بوده که نمیتونستن توی حجم ایندکسی که داشت با گوگل رقابت بکنن. حالا بعضیاشون بود که ایندکس بزرگتری داشتن ولی خب اون اصلا مفهوم متوجه نمیشدن. ولی این دوتا رو همزمان باید با هم پیش ببرن. حالا چیزی که مطمئناً چت جی پی تی داره اینه که مفهوم بهتر از گوگل شاید بفهمه، هم مفهوم مقاله رو هم مفهوم در واقع سرچ کوئری طرف رو. ولی آیا ایندکسش هم به همون اندازه بزرگ هست که بتونه در واقع لینک های مرتبط به مخاطب بده یا نه؟ نکته خوبی اشاره کردی. گوگل انقدر توی حالا این 20 سال قبل شده و هر کی اومده گنده بشه مثل یوتیوب اینا خریده، حالا فیسبوک از اون طرف سوشال اینستاگرام خریده. اینی که تو گوگل آنالیتیکس داشته باشی که همه سایت ها حالا غیر از 1% که رفتن مثلا یه چیز گرونه پولی گرفتن، همه سایت ها دیتاشونه و وقتی هم ابزار غیر هماهنگ، حتی فیسبوک تو میخوای دیتا رو بگیری دیتا به هم میریزه، دردسر داره. حالا چت جی پی تی و جی پی تی و جی تی پی و چجوری میخوای به این وصل کنی دیتاشو بگیری؟ دیتای کجا میره؟ تگ منیجر نداری، همین که تو گفتی سرچ کنسول نداری، نمیدونم چیز نداری، همین گوگل مای بیزینس و مپ نداری، خیلی سخته. حالا ممکنه آره 1% بازاره که همین الان هم سرچ ها طولانی تر شده، گوگل هم به این پی بره،
اون سرچ های طولانی که تو یه متن توضیح می‌کنی، همین الان هم گوگل داره آپدیت میکنه که آقا من جواب سوال تو مثلا میگم اگه میخوام چه میدونم چیز بسازم، مثلا بولونیژن مثلا اسپاگتی بسازم، این کارو بکن، یه عکس میذاره یه ویدیو، همین الان هم جواب کاملتر توضیح‌تر میده. منم فکر نمی‌کنم سورپرایز بشه و یهویی مثل چه می‌دونم مثل تسلا که یهویی تو چند سال اومد یه سهم بازار بزرگه، فکر نمی‌کنم، چون از اونورم جمینای خودش هم از یه نظری قوی‌تر از چت جی پی تی، ما هر دوشو پولیشو داریم تست کردیم. به نظرم خوب بهتر داره جواب میدن. خیلی ها مخالفشن، نمیدونم میگن یه خورده ووکه و چه میدونم سانسور میکنه خودشو، یعنی چیز دیگه سعی میکنه خودشو سانسور کنه به خاطر مسائل مثلا نژادی و مسائل جنسیتی و این چیزا. من هم چیزی ندیدم، واقعا جوابش منطقی بوده به نظر من نسبت به چت جی پی تی. من خودم با بچهای گوگل صحبت کردم، گفت آره سورپرایز شدیم که مثلا اون خیلی محصول، ولی گفت اون محصول چت جی پی تی محصول بتا ورژن بود، یعنی خیلی زودتر از طبیعی لانچش کرد که اتفاقا شاید زرنگی بود، چون یهویی یعنی فقط به فاصله چند ماه زودتر جمینای همه بیشتر میشناسنش، ولی به این معنی نیست که جوابای بهتری میده از جمینای. و اصلا یه قضیه دیگه هم که هست، حالا اینکه قراره این AI خیلی تاثیر داشته باشه توی سرچ، دیگه فکر کنم پنهان نباشه که مردم واقعا دارن نشون میدن که دوست دارن برن به اون سمتی که در واقع از چت بات استفاده بکنن برای پیدا کردن جوابشو. من خودم الان مثلا قبل از اینکه یه چیزی گوگل کنم، یعنی یه چیزی گوگل کنم پیدا نکنم جوابشو سریع میرم توی اون میزنم، یا حتی بعضی وقت برعکس، اول توی اون میزنم و اگه یه عالمه سرکله زدم با جمینای یا مثلا چت جی پی تی و به جواب نرسیدم بعد میرم گوگل میکنم. حالا از نظر سئو واسه من خیلی جذاب بود، چون یه مسئله خیلی مهمی پیش میاد که اصلا میتونه کلا سئو رو متفاوتش کنه. خیلی میگن سئو قرار بمیره، یعنی این حرفو ما هر سال میشنویم که سئو SEO is dead، مثلا دیگه تموم شد، SEO به درد نمیخوره اون چیزا. قضیه که هست اینه که نه، به نظر من اینطور نیست، بلکه سئو صرفا شکلش تغییر میکنه. آره سئو سنتی به اون شکلی که بوده از بین میره، همونطور که مثلا یه زمانی از یه سری ابزارها واسه پزشکی استفاده میکنن که الان استفاده نمیکنن، پزشکی نمورده، صرفا داره آپدیت میشه. و خب توی سئو هم همین اتفاق داره میفته. ما قبلا از یه چیز خیلی مفهوم خیلی مهمی استفاده میکردیم توی سئو به اسم کیورد، که این کیورد هم حالا خود گوگل تقریبا با گوگل کیورد با گوگل از پلنر، کیورد پلنر گوگل اومد در واقع این رو معرفی کرد. خب در واقع این کیورد چیه؟ کیورد همون سوالی بودی که مخاطب میپرسید، ولی به صورتی که هر چقدر کلمه از اون سوال کم کنیم برسیم به یه چیزی که همچنان مفهوم نیاز کاربر رو به بهترین شکل جواب میده. برای مثلا داریم باربری، مثلا قیمت هزینه باربری در شرق تهران چقدر است. خب این جمله به این طولانی میشه هزینه باربری شرق تهران، 4 تا کلمه شد از اون جمله که طولانی تر بود و در واقع همچنان همون مفهوم رو میرسونه وقتی که شما اینو به سرچ وارد کنید. حالا یه چیزی که هست اینه که کسی که سرچ بلد باشه سعی میکنه بره سمت کیورد، یعنی من خودم وقتی یه چیزی رو سرچ میکنم سعی میکنم که توی کمترین تعداد کلمات بیشترین میزان مفهوم رو برسونم که گوگل بهترین جواب بهم بده. ولی خیلی‌ها اینجوری نیستن، خیلی‌ها همون سوال رو سرچ میکنن. بعد چت جی پی تی هم ثابت کرد که مردم دوست دارن اون سوالا رو در واقع استفاده کنن، دوست ندارن حرفشون رو کوتاه‌تر کنن، که این باز اون موضوعی که داشتیم راجع به سرچ با وایس میگفتیم. خب سرچ با وایس من نمیتونم بگم هزینه باربری شرق تهران، خب زیاد جالب نیست، ولی اگه بتونم ازش سوال بپرسم و اون منظور من رو درست متوجه بشه و همون رو سرچ کنه و منظور من رو درست بفهمه، گوگل رو به پس بده، خب خیلی نتیجه بهتری داره. یه چیز جرقه زد تو سرم، یعنی من فکر می‌کنم ما قبلا برای اینکه سرچ و چت جی پی تی پرفکت نبودن ما سعی می‌کردیم با اون مچ بشیم که سوال ما رو بهتر بفهمه، جواب بهتر بگیریم، حالا اونا با ما مچ بشن. دقیقاً. و مردم خب دوست ندارن تغییر کنن دیگه، دوست دارن اون ابزاره باهاشون مچ بشه تا اینکه اونا بخوان خودشون رو تطبیق بدن با ابزار. و خب یه اتفاق قشنگی که میفته اینه که حالت چت که پیدا میکنه، من خودم مثلا خیلی پیش اومده
یه موضوعی مثلا میدم میام مثلا باز همون هزینه باربری رو حساب کنیم. مثلا من از چت جی پی تی میپرسم هزینه باربری توی غرب تهران چقدره. خب من اگه میخواستم اینو قبلا پیدا کنم توی گوگل میزنم هزینه باربری غرب تهران. خب ولی اگه میخواستم راجع به شرق بعدش پیدا کنم بعد میزدم هزینه باربری شرق تهران. خب و این دوتا نتیجه متفاوت، دوتا کوئری کاملا متفاوت بود. الان با چت جی پی تی چطور شده؟ ما داریم بهش میگیم هزینه باربری غرب تهران و وقتی که جواب داد ازش میپرسم شرق چطور. شرق چطور مساوی نیست با هزینه باربری شرق تهران. خب یعنی که یه چیزی که داره به نظر من قراره جایگزین بشه با در واقع اون کیورد سابق میتونه عمق سوالات باشه. من داشتم سعی می‌کردم یه چیزی رو پیدا کنم، حالا توی وقت اضافیم یه توی ذهنم بود و یه سایت پروژه داشتم روی این قضیه که در واقع بر اساس سوالی که مطرح میشه بیایم جواب اینو بدیم که این سوال چندمین سوالیه که توی چت مطرح شده از این چت بات ها. یعنی اگه پرسیده فلان قضیه چطور، مطمئنا قبلش چند تا سوال دیگه هم پرسیده، ولی اگه مستقیما میاد اول مسئله رو کامل مطرح میکنه یه چیزی میگه خیلی متفاوت. خودتون اگه دقت کرده باشین اولین چیزی که واسه این چت بات ها میفرستید یه چیز طولانی تره، هر چی جلوتر میره کوتاه‌تر میشه پیام هایی که من دارم فکر می‌کنم که آیا داریم از بحث دور میشیم، چون تایتل رو اینجوری شروع کردیم که چت جی پی تی قراره پروداکت سرچش رو بیاره. یعنی یه چیزی مثلا داک تاک چه تو روسیه، بایدو فلان، یه سرچ یه وبسایته که یکم فرق داره با چت جی پی تی. اینا چتش که هست همه میدونن چجوری کار. من حس میکنم همونم قراره حتی حالت چت داشته باشه، حتی همونم قراره یعنی قراره رقیب سرچ گوگل پروداکت سرچش بشه یه جورایی، یعنی سر ریزالت بیاره برات، یه جورایی کلا شیوه سرچ رو بخواد تغییر بده. من این حسو دارم و خود گوگل هم داره به اون سمت میره که شیوه سرچ رو تغییر بده. آره ولی دیگه چتی فکر نمی‌کنم باشه. حالا از دید اسیو هم گفتی، من از دید یکی که ترد پارتی، یعنی فرض کن چت جی پی تی، گوگل، مصرف کننده، حالا ما هم یه واسط که متخصص احتمالا خب بالاخره ما هم باید بریم یاد بگیریم و یه پنل سرچ چت جی پی تی درست کنیم و اونا هم یه کردیت کارتی وصل بشه و تبلیغ و اینا، چیز پیچیده‌ای نباید باشه. حالا یکم پنلش فرق داره که شاید مدل‌های درآمدزاییش اصلا متفاوت باشه، شاید با تبلیغ ممکنه. آره ممکنه، حالا نمیدونم، ولی در صورت اتفاقا با عنوانی که چیز جدیده متخصصا سریعتر یاد بگیرن تا آدمای معمولی. مثلا احتمالاً تماس زیاد خواهیم داشت، آقا میتونید تبلیغ بری تو مثلا این سرچ چت جی پی تی، حالا اسمش هر چی قراره باشه، و فکر نمی‌کنم از اون موضوع نگرانی باشه. مصرف کننده هم که داره بهترین سود رو میبره، از اون برم شما اسیو رو گفتی دیگه. چه بخشمون از طرف گوگل که نگرانه؟ خب گوگل حتما اینو از جلوتر از ما میره، همه برنامه‌اش 30-40 هزار تا سافر انجینیر داره و در جریانه. فکر نمی‌کنم، اونم صحبت کردیم که حدس هر دوم اینه که الان نمی‌تونید چیزی هست که راجع به این خبر مهم. نه فقط بحث محتوا هم شاید میتونه جالب باشه اینجا صحبتش رو بکنیم، که الان توی یه دوره‌ای هستیم از نظر محتوای وب که توی یه سیکل معیوبی افتاده تولید محتوا. یعنی AI محتوا رو تولید میکنه، یه نفر دیگه میره یه خورده تغییرش میده، دوباره همون رو میدن به AI، دوباره همون محتوا داره باز تولید میشه و محتوای جدید انگار یه جا متوقف شد. همون اول مثلا شاید اوایل مثلا اواسط 2023 یه عالمه محتوا تولید شد با AI و خیلی این محتوا همه در واقع سرچ رو گرفت و آروم آروم اینا انقدر بد شد کیفیتشون که مردم یه خورده الان دنبال یه چیز جدیدن و شاید از این بتونه استفاده بکنه چت جی پی تی به عنوان یه نقطه قوتی که بتونه مثلا این ابزارش رو نسبت به سرچ گوگل برتری بده. اینجوری باشه که آقا من خودم میدونم چی درست کردم، میدونم سریعتر بفهمه چی ریاله چی. آره شاید به این قضیه بتونه ما رو. اینم نکته جالب بود. خب خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. مرسی.